خب به ادامه درس های ما امروز میاییم بعض از کلاس ها و فانکشن ها را در MySQL میخوانیم. ما اینجا یک پروداکتس تیبل جور کردیم. میاییم اولین کلاس ما رو میخوانیم، میاییم در قسمت SQL. اگر اینجا ما بیاییم بگوییم که select all from the products و این اکزیکیوت کنیم، ببینید تمام پروداکت های ما را چی میکنه؟ نشان میده. اگر ما بخوایم این را لیمیت کنم، لیمیت هدف چی است؟ اگر ما بخوایم یک تعداد کم از این نشان بدم، ما از لیمیت استفاده میکنم. میگم لیمیت کو 10، یعنی 10 دانی از این بر من نشان بدین. ببینین از 1 تا 10 بر من نشان داد. این از کلاس لیمیت هسته. این در کدام حالت ها شما میتونین از این استفاده کنین؟ مثلا ما در لاراول پاجینیشن داریم. پاجینیشن هم توسط لیمیت و آفست کار میکنه که اول در صفحه اول ما 10 دانه پروداکت شو میکنیم، وقتی که یک یوزر به صفحه بعدی رفت بعد از او 10 تای دیگره. یعنی می رقم شما میتونید از لیمیت استفاده کرده مثلا شما اونمو کانسپت به وجود بیارین. در لاراول خب آلردی ای امپلمنت شده است که شما میتونید توسط لیمیت تعداد پروداکت دانه یعنی کم کنین که چقدر پروداکت باید نشان بده. دیگه چی داریم؟ آفست داریم. آفست به این معنا که در اول مثلا چند دانه اسکیپ کو و بعد از او 10 دانه رو نشان بده. مثلا میگم که در اول 3 دانه رو اسکیپ کو، بعد از او 10 دانه رو نشان بده. اگر آلی رو اکزیکیوت کنیم ببینین آیدی ما از 4 شروع میشه، یعنی 3 دانه رو اسکیپ کرد، یعنی ازش گذشت و بعد از او 10 دانه دیگر رو بر ما نشان داد. این بود از لیمیت و آفست. آفست به این معنا که ازش اسکیپ کو، مثلا از چند دانهش میخواین اسکیپ کنین و بعد از او چند دانه رو باید براتون نشان بده که شما میتونین که اسکیپ کنین. ما همچنان شما میتونین اینجا ویر کندیشن هم استفاده کنین. مثلا میگین که ویر درست میگیم که آیدی بزرگ از مثلا 3 باشه. درست میگم آیدی بزرگ از 3 باشه و بعد از او چی کو؟ لیمیت کو 10 دانه و آفست 3. و یعنی هدفش است که از آیدی 3 شروع کو، 3 دانه را اسکیپ کو و 10 دانه را نشان بده. حالا بیاین ببینین این اکزیکیوت کنیم. ببینین از 3 شروع کرد، 3 دانه را اسکیپ کرد که 6 شد و بعد از او 10 دانه را نشان داد که از آیدی 7 این رقم با پایین که این لیمیت و آفست هست که شما میتونید ازش استفاده کنید. و در لاراول چی رقم هست؟ در لاراول این رقم است که همیشه وقتی که شما از یک پیج به دیگه پیج میرین، او اونمو تعداد اونمو پیج قسمت اسکیپ میکنه و بعد از باز لیمیت میکنه. یعنی کانسپت که لاراول به خاطر پنجینیشن خود استفاده میکنه این رقم یک چیز است که همیشه 10 دانه را اسکیپ میکنه و 10 دانه را نشان میده و هر بار که شما پیج تغییر میدین او فقط آفست از او رو بالا میبره. مثلا دیگه دفعه که پیج دوم میشین او 20 دانه را اسکیپ میکنه، می رقم 30 دانه را اسکیپ میکنه و بر شما پروداکت تان و یا هم هر پیج را که میخواین بر شما نشان میده. این بود از خود آفست و لیمیت. دیگه میایم فانکشن ها. بعض فانکشن ها را در MySQL میخوانیم که اولین فانکشن ما اینجا پروداکت دارم. در خود پروداکت اینجا ما پرایس دارم. اگر ما میخوایم در بین از یا بالاترین قیمت کدام پروداکت ما داره پیدا کنم، او را چی رقم میکنم؟ میگم که سلکت کو مکس، بعد از او نام کالم ما کدام کالم؟ پرایس. from از کدام تیبل؟ تیبل products. از تیبل products بر ما پرایس که بالاترین پرایس از ما پیدا کن. ببینید بالاترین پرایس در بین پروداکت های ما است 24. درست است؟ اگر ما بخوایم کوچکترین را پیدا کنیم باز اینجا با جایش من نوشته میکنیم که مینیمم یا من. قسمت ببینید پایینترین قیمت در بین پروداکت های ما چی هسته؟ 7 هسته. خب اگر ما میخوایم این تغییر بدم نامشه و یا هم نام می کالم میگم که select min price has میگم که چی؟ smallest price. درست؟ اینمی دیتا را بر ما کالمش به نام smallest price چی میکنه؟ تغییر میده. ببینید smallest price بر ما این تغییر داد، نام کالمش smallest price است. خب دیگه داریم count چی هست؟ اگر ما بخوایم در یک تیبل پیدا کنم که چقدر تعداد کالم ها رو، اگر پیدا کنم که در یک تیبل چقدر رو ما داریم او رو توسط کاونت پیدا میکنم. مثلا پست تیبل شو داریم، در او فکر کنیم که 10,000 دانه پست است. ما میخوایم پیدا کنم که تعداد که چقدر پست در داخل یک تیبل هست رو پیدا کنم. اما اینجا ما پروداکت داریم، میگم که سلکت کو و اینجا میگم که کاونت کو. درست است؟ کاونت کو پرایس که چقدر پرایس ها در خود اینمی تیبل داریم from
و اینجا میگیم که products و حالی را اکزیکیوت کنین. خب این را باید داخل قوس بگیرم و این را اکزیکیوت میکنیم. ببینین گفته که 23 دانه پرایس است، یعنی 23 دانه دیتای پرایس ما داریم. این رقم اگر شما میخواین که دیگه چی داره مثلا چیز کنیم، میگیم که select count کو، درست، و اینجا میگم که product name چقدر نام product است، product name from و products، درست، ولی را اکزیکیوت میکنیم. ببینین 23 دانه قیمت بود و 23 دانه خود product name در خود products است که اگر اینجا اکزیکیوت کنیم توتال ریکارد ما 23 دانه هست. دیگه اگر ما میخوایم اوریج پیدا کنم، مثلا این قیمت های ما میخوایم اوریج از رو پیدا کنم، ما میتونم از اوریج استفاده کنم که نوشته میکنم که select avg و بعد از او قسمت میگم از پرایس مرا اوریجش پیدا کن از تیبل products، درست است. این فانکشن است که اوریج پیدا میکنه. اوریج تمام قیمت های ما 15 دلار است، یعنی هر پروداکت اگر پرایس های شما بگیریم کلش جمع کنیم و تقسیم تعدادش کنیم بر ما 15، یعنی هر پروداکت ما 15 دلار و یا هم افغانی بر ما میاد. خب دیگه چی داریم؟ سم داریم. سم اگر ما بخوایم تمام پروداکت های من قیمت هایش جمع کنم از سم استفاده میکنم، میگم سم، بعد از اون میگم پرایس، میگم تمام پروداکت ها رو پرایسش که است اونا رو جمع کن from products، درست، والی رو اکزیکیوت میکنیم. ببینین تمام خود پرایس های ما رو چی کرد؟ تمامش جمع کرد که این قدر قیمت میشه. این بود از سم. و اینجا شما میتونید که ویر کاندیشن هم استفاده کنید. مثلا میگیم که ویر مثلا میگیم که آیدیش بزرگتر از 10 باشه و یا هم کوچکتر از 10 باشه. خب حالا اگر این را اکزیکیوت کنیم ببینین اگر از 10 بزرگتر باشه یا خود جمع پرایس هاشون 203 دلار و یا هم افغانی میشه. این بود فانکشن هایی که زیادتر ما در خود MySQL استفاده میکنیم.